سلام آقای باقرزاده. یه تجربه داشتم سال 1380 برای خودم اتفاق افتاده. اول خودم معرفی کنم، من اخوت هستم، متولد 17 شهریور سال 1357. از بچگی یک سری خوابهای تکرار شونده داشتم، یه سری شهود داشتم، از جای تاریک نمی ترسیدم، نمیدونم یه سری خصلت‌های خاص خودم رو داشتم که متمایز میکرد منو از بچهای دیگه. خیلی زود اخت میشم با بچهای دیگه تو جمع، حس اون اتحاد جمعی رو خیلی زود به خودم میگیرم و اینکه علاقه به هنر و عرفان دارم. تو زمینهای مختلف هنری و عرفانی تحقیقات زیادی کردم. از 12 سالگی کتاب‌های ملاقات با امام زمان رو میخوندم، کتاب‌های به قولی علائم ظهور رو میخوندم و عشق عجیبی از بچگی به حضرت امیرالمومنین علی علیه السلام داشتم و همیشه آرزوم بود یه نفر از اعضای خانواده‌مون اسمش علی باشه که حالا قسمت نشد و همیشه میگفتم یه روز خودم یه پسر به دنیا میارم اسمشو میذارم علی. این گذشت تا اینکه من سال 80 بود، به دلیل اینکه هی کنکور از شهرهای مختلف دور از تبریز قبول می شدم، پدر قبول نمی کردن، چون ما اصالتا آذربایجانی هستیم و ساکن تبریز بودیم و هستیم. پدر قبول نمی کرد و من همچنان هی پشت سر هم 3-4 سال پشت کنکور موندم. سال 80 بود، من که داشتم کتابای کنکور رو مطالعه می کردم، شروع کردم از اول دبیرستان تا 4م دبیرستان کتابای بینش اسلامیشو خوندن و دونه دونه اون کتابای بینش اسلامی که هر چی گفته بود شروع کردم انجام دادنش. بعد یه مدت متوالی عادت کرده بودم به نماز شب خوندن. یعنی خونمونم کوچیک بود، تو خانه های سازمانی اداره غله سیلوی تبریز زندگی میکردیم و تو اون خونه کلا 2 اتاق داشت که ما معمولا جمع میشدیم توی یه اتاقش میخوابیدیم. من توی حال شبا میشستم قرآن میخوندم، نماز میخوندم، با یه چراغ کوچیک دستشویی روشن میذاشتم، از اونجا نور میخورد و من قرآن میخوندم. کم کم دیگه اصلا نه غیبت میکردم نه دروغ، که از بچگی خدایی الانم بدم میاد دروغ نمیگفتم و به قولی هیچ دیگه عمل خلاف شرعی از من ساطع نشد اون تایم. بعدش دیگه من شروع کردم و به قولی نماز شب خوندن اینا و جوری شد که دیگه من قرآن رو که باز می‌کردم کم کم شهود من آشکار شد. من عذر میخوام، حیات برای دست به آب رفته بودم و یه نفر توی گوش چپ من با یه صدای مردونه خیلی واضح اسم منو صدا کرد. یه مردی که انگار مثلا مجری صدا و سیما باشه، صدای بم، و واقعا اصلا یه لحظه یه حسی شد که انگار یه پرده از گوشم باز شد، یه صدای صوتی اومد، انگار که مثلا یه فرکانس بالاتری باشه، چی باشه نمیدونم چجوری توضیح بدم، یا یه بلنگو، یه صوت بلنگو میاد که صدا پخش میشه پشت سرش، یه همچین حسی بود. این آقا برگشت اسم منو 2 بار صدا کرد که من خیلی ترسیدم. شبم بود، نماز شب خونده بودم، وسطش رفته بودم دست به آب و با جیغ برگشتم خونه. مامانم بابام چی شده؟ هیچی، ترسیدم. اوکی. بعد اومدم و خوابیدم اون شب، دیگه نماز نخوندم و اینا، ولی دوباره شبای دیگه شروع کردم به نماز خوندن و اینا. جوری شده بود آقای باقرزاده که من قرآن رو باز می کردم، مثلا سوره نوح می اومد، من قشنگ داستان حضرت نوح مثل فیلم جلو چشام این ماجرای قرآن برای من نمایش داده می شد. تا حالا نمیدونم یه همچین تجربه‌ای از تجربه کنندگان نشنیدم که به قولی من الان چندین ساله دارم تحقیق میکنم که مثلا یه کتاب قرآن رو باز کنی بخونی ولی اون نوشته ها برات مثل فیلم نمایش داده بشه. من دقیقا مثل فیلم میدیدم این کلمات قرآن رو. بعد قرآن انگار که با من حرف میزد، هر چی که میگفت من دقیقا حس میکردم یک نفر نشسته داخل قرآن، نه اینکه شخص ببینم و حس میکردم اون کلمات رو خطاب به من داره میگه. برگشتم گفتم که برگشت به من گفت که مثال تو
مثال موسی داشتم سوره فکر کنم طه رو میخوندم که ماجرای حضرت موسی بود. گفت مثال تو مثال موسی میان قوم بنی اسرائیل. گفتم چرا موسی؟ این همه پیغمبر، چرا منو تشبیه کردم به موسی؟ بعد مگه من پیغمبرم؟ من کی هستم؟ متوجه این صحبت ها نمی شدم. خیلی چیزا اون موقع بهم گفتن که یه مقدارش کلا یادم رفته، یه مقدارش هم مبهم بود برام. بعد شاید 10-20 سال باز شد که این حرفی که الان مثلا سال 80 به من گفته میشه، سال 90، سال 95، سال 1400 برای من باز شد که این یعنی چی. این قضایی گذشت و یه شب که داشتم قرآن میخوندم به من گفتن که به تو انگ دیوانگی زده خواهد شد ای رسول، آماده باش که به تو مجنون خواهند گفت. و من گریه کردم، گفتم من دیوانه نیستم. گریه کردم گفتم دیوانه نیستم و اینا. بعد همین گریه ها و تکرار کردن هایی که من دیوانه نیستم، متوجه شدم که بلند بلند دارم اینا رو میگم. پدر مادرم شنیده بودم و واقعا اونا از همون لحظه به من انگ دیوانگی رو زدم. روانشناس ببر و فلان. منم میگفتم من پیش دکتر نمیام، منو ببرید پیش آیت الله بهجت. آیت الله بهجت میدونم با من چیکار کنه. آیت الله بهجت اون موقع در قید حیات بودن. پدر مادرم منو برداشتن بردن قم زیارت حضرت فاطمه معصومه علیه السلام. منتها پدرم سهلنگاری که کرد منو پیش آیت الله بهجت نبرد. پدرم میتونست منو ببره و نبرد. بعد و من چشم برزخیم باز شده بود، مشام برزخیم باز شده بود، یه سری بوها رو حس میکردم که هیچکی حس نمیکرد، یه سری چیزا رو میدیدم. مثلا تو اتوبوس که داشتیم میرفتیم از تبریز به سمت قم، از پنجره گویهای نورانی متحرک و رقصان به صورت خوشه‌ای، انگار یک دسته پشت سر هم، فکر کنید چند تا بگم، 10 تا 15 تا مثلا گوی نورانی که وقتی اینا حرکت میکردن بیضی میشد، به چشم میومد این گویها. میومدن وارد اتوبوس، از پنجره بیرون اتوبوس در حال حرکت وارد میشدن، دور قلب من، وارد بدن من میشدن، دور قلب من میچرخیدن و میرفتن. منم میگفتم بابا میبینی؟ بابام نشسته بود مرن. بعد نمیفهمیدم که اینا رو نباید بگم، بچه بودم، تقریبا 22 سالم بود. بعد میگفتم بابا اینا رو میبینی؟ اینا اومدن قلب منو طواف میکنن. آخه قلب مومن خونه خداست. مثلا اینا رو میگفتم، بابام هم یه جوری نگاه میکرد. بعد من یهو برمیگشتم میگفتم میدونستی من با خونم طهارت کردم؟ خون منم طاهره، خون منم به قولی غسل شده است، وضو گرفته شده است، طاهره. من با خونم وضو گرفتم، من با خونم غسل کردم. اینا رو میگفتم ولی خودم هنوز اون موقع درک نمیکردم یعنی چی با خونم غسل کردم. یه چیزایی بود که به زبونم میومد و زیاد به قول معروف حالیم نبود چی به چیه. خلاصش که این گذشت و رفتیم حرم و اونجا نمیدونم پدر مادرم رفته بودن چی گفته بودن که یه خانومی از خدام، من که در حال سجده بودم نماز میخوندم، اومد با لگد زد به من، بلند شو ببینم چی میگی. حالا نمیدونم مامانم چی گفته بود بهش. اومد خانومه با لگد به من زد، بلند شو ببینم چی میگی. گفتم که بله چی شده؟ تو کجا اومدی؟ گفت همون لحظه انگار به من گفتم بگو از آسمون اومدم. آسمون رو نشون دادم، گفتم من از پیش خدا اومدم، من از آسمون اومدم. گفت آره جون عمت. بعد برگشت گفت که تو شوهر میخوای؟ شوهر واسه چی میخوای؟ بعد اون لحظات حالا که قشنگ یادم نیست چرا این حرفو زدن، ولی من حس میکردم که من باید ازدواج کنم و صاحب فرزندی بشم. یه همچین الهاماتی هم فکر کنم بهم شده بود. و من برگشتم گفتم که خب چه ایرادی داره آدم ازدواج کنه و صاحب فرزندی بشه. بعد نگاه کردم دیدم نه شوهر خوب نیست و فلان اینا. بعد دیدم یه دختر بچه‌م کنارش هست و به این میگه مامان. گفتم شوهر اگه بد بود
مادر شدن اگه بعد چرا خودت ازدواج کردی و صاحب فرزند شدی؟ لبخندی زد و خندید و نیشخندی زد و رفت. برگشت گفت این کی میگه این دیوونه است؟ دیوونه نیست. مثل این که اومده بود حالا من تست کنه چی. بعد تو حیات به قولی حرم که نشسته بودم روی سکو، یه آقا پسری بود که به من با چشم ابرو تو محل کارم ابراز علاقه کرده بود، نه اینکه زبون بیاد. آدم خیلی فکر کنم از اون زرنگا بود که رو نمی کرد و اینا. بعد یهو دیدم که این ظاهر شد وسط حیات، اومد دقیقاً از جلوی من رد شد و رفت. این صحنه 2-3 بار برام تکرار شد و من توجهی به ایشون نکردم. انگار یه نفر مثلا میخواست بگه دستشو بگیر و من نگرفتم دستشو و من اصرار میکردم که منو ببرید پیش آیت الله بهجت، نبردم. حالا برگشتیم تبریز و تو مسیر برگشت که از حرم حضرت معصومه سوار تاکسی شدیم تا بریم ترمینال سوار اتوبوس بشیم، من چادر که سرم بود سرم گذاشتم رو شونه مادرم. یک آن انگار بدنم شل شد، چشام بسته بود ولی بیدار بودم. وارد یک تونلی شدم. آقای باقرزاده، تونل رو بخوام بگم این کوره های آجرسوزی هستش، به قولی دودکشاش بلنده، باریک و بلنده. یه همچین تونلی بود، داخل سیاه حرارت داشت، حرارت از بیرون میزد به داخل حرارتی نبود، از بیرون میزد به داخل. و من در حالی که لباس پیرهن بلندی پوشیده بودم، موهام بلند پخش شده بود رو شونه ها و به صورت عمودی رو به آسمون، رو به بالا رفتم مسیری رو. بعد اینکه مسیر رو طی کردم انگار که از قعر چاهی در بیام به یه سرزمینی رسیدم. درخت‌های جوانی اونجا کاشته شده بود. پای درخت‌ها سنگریزایی که ریخته شده بود مروارید بود، ولی از این مرواریدایی که مثل تیکه‌های سنگ میشه، گرد نبود. گردم داشت ولی شکل سنگم بود و مرواریدا نرم بود، عین کاوچو. پاتو میذاشتی روش پات اذیت نمیشد. و سبزه هایی که انگار یه نقاش کشیده اینا رو، مثلا نقاشی های استاد فرشیان رو دیدیم پای درخت ها مثلا کپ سبزه میکشه، دونه دونه با ظرافت خاصی میکشه اونجوری. همون لحظه که از قعر چاه در اومدم دیدم آقای ایستادن دم چاه و از این کاسه هایی که تو سقف خونه ها هست، سقف خونه های همین اون موقع بود دیگه، الان نیست، مشهد و به قولی حرم حضرت معصومه علیه السلام، ایشون یه پیاله آب خنک و زولغال به من دادن داخل اون پیاله، که داخل پیاله نمیدونم آیت الکرسی نوشته بود، یاسین نوشته بود، یه قرآنایی هم نوشته هایی هم بود. به من دادن با دست راستشون فکر کنم، به من دادن، گفت بیا بخور، راه طولانی اومدی، تشنته، خداوند انشالله به تو فرزند پسری عنایت خواهد کرد. و من دقیقاً بهم الهام شد که ایشون حضرت امام زمان هستن و من این آب رو گرفتم و خوردم و بهشون لبخند زدم و ایشون هم با لبخند منو نگاه کردن. فقط همین. بعد که من و این بین که میرفتم و این اتفاقات میافتاد، چندین بار من توی تاکسی چشامو باز کردم، بستم و ادامه ماجرا رو میدیدم، تا اینکه بالاخره پیاده شدیم از تاکسی و سوار اتوبوس شدیم. دوباره موقع برگشتن تو اتوبوس یه تابلوی آویزون کرده بودن از سقف، نمیدونم قدیما سوار اتوبوس ها میشدین، اتوبوس های بنز بود، این یه تابلوی آویزون میکردن، یه بیت شعری، یه حدیثی، یه جمله نغزی مینوشتن اونجا. من اون تابلو رو که نگاه میکردم هر لحظه نوشته هاش تغییر پیدا میکرد و برای من با شعر، با حدیث، با کلمات، با جملات انگار پیامی اونجا داده میشد و هر دفعه یه چیزی میگفتم و من اینقدر هیجان زده بودم فراموش کردم اون جملات رو.
چون خیلی برام جالب بود مگه میشه یه همچین چیزی. اون موقع هم دیجیتال اینا نبود که بخواد مثلا تابلوهایی که مثلا چیز بشه. خیلی چیز عجیب و هیجان انگیزی بود برام. خلاصش که مثلا من نگاه میکردم اون پیامو دریافت میکردم، ولی هیجان زیاد باعث میشد من فراموش کنم. وسطای راه که من خوابیده بودم دوباره بیدار شدم و رومو کردم به وسط سالن، راه روی که سالن بود. دقیقا وسط سالن، خدا سلامتشون کنه، چهره آقای دکتر الهی قمشه‌ای، مثل این کارتونا که مثلا سرش با نیمتنه بالا ظاهر میشه داخل یه حاله‌ای، ظاهر شد و شروع کرد با من صحبت کردن. دقیقا هم به من گفت سلام دخترم، شما باید بری تهران زندگی کنی و قاطی جمعی میشی، گروهی میشی که برای ظهور امام زمان فعالیت میکنه. اینا رو به من گفت و ناپدید شد دوباره. و من که تبریز برگشتم اصرار که بریم تهران زندگی کنیم و پدر من هنوزم که هنوز از تهران بدش میاد و من هنوزم عاشق تهرانم. یعنی با وجود این که مثلا 17 سال تهران زندگی کردم، برگشتم اونجام خیلی اذیت شدم، ولی باز دوست دارم برگردم تهران زندگی کنم. خلاصه من برگشتم و این اتفاقات افتاده. با اون حال روحی که مثلا منو بالاخره مامانم گیر داد، قبول نکرد که این دیوونه شده، منو بردم پیش روانپزشک. اونا هم داروهای سنگین به من میدادن، من میخوابیدم، دستام لرز آورده بود، دیگه نمیذاشتم من نماز بخونم. اجازه دکتر گفته بود نذارید این نماز بخونه. نمیذاشتم من نماز بخونم، نمیذاشتم من قرآن بخونم. بعد دیگه من کلاً با اون حالتهای بیماری و رعشه و مریضی من کنکور دادم. این دفعه قبول شدم، چون علاقم به هنر بود، دانشگاه آزاد شبستر رشته گرافیک قبول شدم. رفتم کاردانی، رفتم دانشگاه و دانشگاه روزای اول اصلا عین یه مترسک، یه آدمی که انگار هنگ کرده. میرفتم میشستم کلاسا رو میومدم و حالم خوب نبود دیگه. اون داروها اثرات خودشو گذاشته بود و اون تایمی هم که اینا به من دارو میدادن شیاطین خیلی به من حمله ور شدن. عضلات بدنمو میگرفتن، فشار میدادن و دقیقاً به من یه چیزی هم که بود یادم رفت بهتون بگم، دقیقاً به من نشون دادن شهر رو داشتن میشستن فرشته ها، بارون میبارید ولی فرشته ها انگار دست کرده بودن در و دیوار ساختمونا رو میشستن، میگفتن آقا مهدی داره ظهور میکنه، باید در و دیوار تمیز باشه. کاسبام شروع کرده بودن همه جا رو تمیز میکردن، برخلاف سالهای گذشته که انقدر شور و هیجان تو مردم نبود برای نظافت. اینا شروع کرده بودن به نظافت. دم عیدم بود دقیقا یادم، که بعدها که من اون موقع گفتم امسال ظهور میشه، ظهور آقا نزدیکه، همه چپ چپ نگاه میکردن، گفتن این باز دیوونه شده و اینا. که من بعدها سال 90 اینا بود که شنیدم آیت الله لنکرانی رضوان الله فرموده بودن که سال 80 قرار بود که آقا صاحب الزمان ظهور کنن ولی بدا شده. بدا یعنی عقب افتادن. حالا یه سری مسائل پیش میاد که عقب میفته، یه سری چیزی عقب بیفته میگم بدا شد. بعد این اتفاقم افتاد و خلاصه من دانشگاه رفتم و سال 82 بود. من به صورت خیلی عجیب غریبی با همسر سابقم توی فضای مجازی آشنا شدم. آشنایی تا ازدواج ما 3 هفته بیشتر طول نکشید. من کلاً توی هنگ بودم، اراده نداشتم و عجیب هم پافشاری میکردم آقا من این آدم رو میخوام، در حالی که هیچ حسی به این آدم نداشتم. بعد ازدواج کردیم و من رفتم اسلام شهر ساکن شدم و از لحظه ای که ما ازدواج کردیم این بنده خدا من اذیت کرد و دیگه منم چون بعد 6 ماه عقدمون ناخواسته باردار شده بودم، بچه دار شده بودم و دقیقاً پسر بود. بچه که به دنیا آوردم پسر بود. علی رغم خواسته قلبی من که من دوست داشتم
اسم بچه رو علی بذارم، جاریم زودتر از من بچه رو به دنیا آورد و با وجود اینکه میدونست من میخوام اسم بچه رو علی بذارم، این اسم بچه رو گذاشت علی پسرشون. من گفتم معصوم چرا این کاری کردی؟ من که بهت گفته بودم من اسم بچه رو میخوام علی بذارم. نه محمد گفته بود من اسم بچه رو میخوام علی بذارم، علی گذاشتی. گفتم باش. بعد خلاصش که چیز شد و تو بیمارستان که بودم، در واقع اصلا من رفتم برای زایمان، با همسرم قهر بودیم. رفتم برای زایمان، همسرم اومد بیمارستان که من چون درد طبیعی زایمان رو کشیدم، بچه به دنیا نیامد و چون کیسه آب پاره شده بود و احتمال خفگی بچه میرفت، دکترها آخرین نفری که سزارین شد 12 دی 84 من بودم. بچه‌رم بهشون گفتم بهم نشون بدین، چون اون موقع دزدی بچه تو بیمارستان زیاد شده بود. اکیپ تیم پرستار و دکتر بودن که ماماها اینا اکیبی تیم میشدن، بچه ها رو میدوزیدن، میگفتن بچه‌تون فوت شده فلان. و من بهشون تاکید کردم منو چیز نکنید، بیهوشی کامل نکنید، من میخوام بچه رو ببینم موقع زایمان. که بچه رو نشونم دادن و نشونم نمیداد. به قول پرستار من جیغ زدم، گفتم نشونم بده. دکتر گفت چرا نشونش نمیدی؟ بچه رو نشونش بده. و من پسرم رو که دیدم، یه پسر چشم ابرو مشکی خوشگل، موهاش ریخته بود رو پیشونیش، ابرو داشت، مژه داشت، ریش و سیبیل داشت. بعد بهش گفتم سلام مامان جان، قربونت برم، خوش اومدی به این دنیا. و همون لحظه گفتم یا صاحب الزمان، برات سرباز زاییدم. حالا تو اسمش هم موندم دیگه، نمیدونم اسم این بچه رو چی بذارم. انگار دنیا تموم شده، فقط یه اسم وجود داره، اونم علی، که من قرار بود بذارم روی این بچه و دیگه نیست دیگه، اسم تموم شد. پدر شوهرم مادر شوهرم اومدم بیمارستان دیدن من. پدر شوهرم برگشت گفت که اصل ما به معصوم و محمد گفتیم اسم بچه رو علی رو که نزدیک نیمه شعبان به دنیا اومد اسمشو مهدی بذارن، اینا گوش ندادن، تو بذار مهدی. گفتم آقا راست میگی یا اسمشو بذاریم مهدی. بعد بابای مهدی میگفت که اسمشو بذاریم پارسا. گفتم نه پارسا چیه، میگم پارسال پیرارسال، اسم بچه همون مهدی. بعد جهودات را انداختم، گفتم ببین من دیروز دارم درد میکشم، درداشو من کشم، اگه بعداً دختر دار شدیم اسم دختره مال تو. که اون اتفاق هم هیچ وقت نیفتاد. بعد این بچه رو اسمشو گذاشتیم مهدی. مهدی 5 ماهه بود، همسرم بهم خیانت کرد و ما رو ترک کرد و با اون بنده خدا رفتن یه جای دیگه زندگی کردن و من نمیدونستم اصلا ایشون، الانم نمیدونم اون تایمی که 5-6 ماهی که ما رو ول کرد رفت کجا بود و چجوری زندگی کرد و چی کار کرد. خلاصش که من مهدی کوچولو بود، تو کالسکه بود، بردم سر کوچه نونوایی بود نون بگیرم. یه دختر خانومی بود اومد گفت که خانوم چه پسر بانمکی داری، اسمش چیه؟ گفتم مهدیه. گفت مهدی؟ چه اسم قشنگی، اسم پسر خواهر منم مهدیه. این دختر نوجوان که یه دختر محجبه چادری 15-16 ساله بود، تا اینو گفت مهدی رو که کشید، انگار که تمام اون مکاشفه و تجربه‌ای که داشتم، شهودی که داشتم، اومد دوباره جلو چشمم. گفتم یا خدا، امام زمان به من گفته بود تو در آینده صاحب فرزند پسری میشی. پسر شد، اسمشم شد مهدی. خیلی جالب. و خب من و مهدی تو خونه اون بنده خدا خیلی اذیت شدیم، تا اینکه من 4 سال پیش، دقیقا سال 99 بود، اردیبهشت 99 دیگه داره 5 سال میشه دیگه. اردیبهشت 99 ما از منزل فرار کردیم، اومدیم تبریز خونه بابام. جوری شده بود جو منزل که ما دیگه نگران جونمون بودیم. بعد اومدیم تبریز و من شروع کردم اقدام برای طلاق و ایشون متاسفانه وکیل رو با پول خریده بود و اینا. باز من دیگه، یعنی آخرین لحظه
استخاره‌ای که کردم اجازه داد من این کارو کردم. یعنی هر دفعه استخاره میکردم برای طلاق بد میومد. 17 سال من این بنده خدا رو، اون شرایط زندگی رو تحمل کردم. ولی آخرین بار که دیگه به حد اعلی رسونده بودن کارشونو، من به یه دوستی داشتم سید نام زنگ زدم. سید خانم برای من قرآن باز کن. ساعت 12 شب بود. سید بیداری؟ گفت آره. استخاره زد برام. گفتم میخوام جداشم. گفت این دفعه اصل خوب اومد، خدا میگه من و امام زمان پشت تیم، برو. و واقعا آقای باقرزاده با وجود اینکه وکیلمو با پول خریده بود، اداره پستو با پول خریده بود، اون مدارکی که ارسال شده بود از دادگاه برای طلاقمون اونا رو گم و گور کرده بودن و بالاخره با 1000 بدبختی طلاقمو گرفتم. بچه‌رم برداشتم آوردم تبریز درسشو خون، دیپلمشو گرفت. الانم تهران قبول شده بل اجبار، رفته تهران پیش پدرش، چون دانشگاه تهران قبول شده رشته مکانیک. خلاصش که آقای باقرزاده، اون تجربه من، اون فرمایشاتی که حضرت حجت به من فرمودن و اون سال 80 که قرار بود ظهور بشه و بدا شده و همه به من انگ دیوانگی چسبوندن و به من گفتم مثال تو مثال موساس میان بنی اسرائیل. واقعا آقای باقرزاده، من تو این 20 سال شکنجه روحی شدیدی شدم. میان اقوامی افتادم که واقعا بنی اسرائیل بودم. اون موقع من متوجه شدم انقدر از دست اینا آزار و اذیت کشیدم، حتی از اقوام خودم اذیت شدم، که متوجه شدم که واقعا اون موقع چی گفتم به من، مثال تو مثال موسیٰ میان قوم بنی اسرائیل. و سال هاست که حالا در حد خودم دنبال تحقیقات هستم. علاقه خاصی به حضرت خیام دارم، چون ایشون از شک به یقین رسیدن. من خودم بعد تجربه سال 80 که بود نذاشتم من نماز بخونم. سال 83 من دوباره ایمانم رو از صفر شروع کردم به ساختن. این دفعه دیگه تحقیق کردم از توحید و نبوت و امامت و معاد و همه چیو از زیر ساخت بهشون شک کردم، حتی به خدا خودم رفتم با تعقل و تحقیق به خودم ثابت کردم وجود خداوند رو. اصلا دلیل اینکه امامان چرا هستن، اصلا برای چی امام و پیغمبر چرا باید باشه، تمام اینها رو من با تحقیق و تفحص و مطالعه دوباره ایمانم رو برای خودم ساختم. ایمانی که الان شکر خدا فکر کنم ایشالله دیگه تزلزلی درش نیست. و اینکه وادی آگاهی برام الان 4 سال باز شده. لحظه به لحظه خداوند برام علم و حکمتش رو جاری میکنه و شاکرم به درگاهش. سال 403 سال وحشتناکی بود برام، خیلی تلخ بود، خیلی سخت بود، ولی خیلی دروس بزرگی گرفتم. مرحله به مرحله دارم انگار سختیایی که دارم پشت سر میگذارم درهایی برون باز میشه. آقای باقرزاده، از کسایی زخم خوردم که عزیزترین هم بودن، تهمت‌هایی شنیدم، افتراهایی بسته شد بهم. شاکرم آقای باقرزاده، شاکر این آگاهی هایی که خداوند بهم عنایت کرده و همیشه در حال نشر این آگاهی بودم، هستم و خواهم بود. اصلا حس میکنم رسالتم اینه که من باید بگم اینا رو، باید به مردم بگم عصر آکواریوس، عصر طلایی ظهور نزدیکه، آماده بشی، کوله پشتیاتون رو آماده بذارین دم دست. آقا ظهور کرد، باید بریم، ما زن و مردم نداره. هر لحظه در بالا و پایین شدن روحمون هستیم. انشالله که بتونیم به رشد تعالی برسیم و از چرخه تسلسل حیات خارج بشیم و تبدیل به نور شده و ادامه رشد روحیمون رو در قالب روح و نور ادامه بدیم که
دیگه از این قید و بند تن خلاص بشیم دیگه، بس دیگه انشالله. به خدای بزرگ میسپارمتون. التماس دعا دارم، من حقیر رو هم از دعاهای خودتون فراموش نفرمایید.